40 روزه 40 روزه 40 روزه که اسمتون مثل یک زخم باز روی سینه این خاک مونده، زخمی که هیچ کس جرأت نمی‌کنه روش دست بذاره. 40 روزه که کوچه ها قد شما رو کم دارن، تاب نمیارن این همه سکوت رو. باد هر غروب میاد و میره، اما دیگه هیچ چیزی رو به بازی نمیاره. 40 روزه که کفش‌های کوچیکتون کنار در بی صدا خیره شدن به نبودنتون. کسی نمیدونه با این دوتا کفش چه کار کنه. بذاره بمونن، جمعشون کنه، یا فقط هر روز از کنارشون رد بشه و وانمود کنه چیزی حس نکرد. 40 روزه که مادرها با عکس هاتون حرف میزنن، نه از سر آدم، از سر ترس از این که یک روز حتی صدای خودشون یادشون بره. 40 روزه که پدرها شبها بی صدا به سقف بنشن، مشت‌هاشون تاریکی باز و بسته میشه، اما هیچ چیزی آرومشون نمی‌کنه. 40 روزه که زمین سبکتر شده و ما سنگین‌تر. انگار چیزی از دل این خاک کنده شده و یه چیزی روی دل ما نشسته.